گفتم بذار بیام، گفتی نه، گفتی نه یا پیشم، گفتم چشم. خیلی دوست دارم با این که دارم تلف میشم، گفتم چشم. گفتم که کولمو دارم میبندم، گفتی صبوری کن فعلا من. گفتم که دیر میشه راضی شو، گفتی با این کارات اصلا نه. من اشتباه کردم، من اشتباه کردم، شاید برا همین نمیخوای منو، آخه گناه کردم. خیلی ها رفتن کربلا و من فقط نگاه کردم، فقط نگاه کردم. یعنی امسالم به ما نمیرسید یک کربلا، یعنی راست راستی باور کنم که بهم گفتی نیا.